خدا ناشناس، سروده سعیدی سیرجانی در سن 28 سالگی. خبرداری شیخ دانا که من خدا ناشناسم، خدا ناشناس. نه سربسته گویم در این ره سخن، نه از چوب تکفیر دارم هراس. زدم چون قدم از عدم در وجود، خدایت برم اعتباری نداشت. خدای تو ننگین و آلوده بود، پرستیدنش افتخاری نداشت. خدایی بدین سان اسیر نیاز که بر طاعت چون توی بسته چشم. خدایی که بهر 2 رکعت نماز گراید به رحم و گراید به خشم. خدایی که جز در زبان عرب به دیگر زبانی نفهمد کلام. خدایی که ناگه شود در غضب بسوزد ز کین خرمن خاص عام. خدایی چنان خودسر و بوالهوس که قهرش کند بیگناهان تباه. به پاداش خوشنودی یک مگس ز دوزخ رهاند تنی پرگناه. خدایی که با شهپر جبرئیل کند شهری آباد را زیر رو. خدایی که در کام دریای نیل برد لشکر بیکرانی فرو. خدایی که بی مزد مدح و ثنا نگردد به کار کسی چاره ساز. خدا نیست بیچاره ورنه چرا به مدح و ثنای تو دارد نیاز. خدای تو گه رام و گه سرکش است، چو دیوی که اش باید افسون کنند. دل او به دلال بازی خوش است، وگرنه شفاعتگران چون کنند. خدای تو با وصف غلمان و حور دل بندگانش به دست آورد. به مکر و فریب و به تهدید و زور به زیر نگین هرچه هست آورد. خدای تو مانند خان مغول به تهدید چون برکشد تیغ حکم. ز تهدید آن کارفرمای کل به مانند کروبیان سم و بکم. چو دریای قهرش در آید به موج نداند گنهکار از بیگناه. به دوزخ درون افکند فوج فوج مسلمان و کافر سپید و سیاه. خدای تو اندر حصار ریا نهان گشته کس نبیند گزند. کسی دم زند گر به چون و چرا به تکفیر گردد چماغش بلند. خدای تو با خیل کروبیان به عرش اندرون بزمکی ساخته. چو شاهی که از کار خلق جهان به کار حرمخانه پرداخته. نهان گشته در خلوتی تو به تو به درگاه او. جز تو را راه نیست توی محرم او که از کار او کسی در جهان جز تو آگاه نیست. تو زاهد بدین سان خدایی بناز که مخلوق طبع کجندیش توست. اسیر نیاز است و پابست آز خدایی چنین لایق ریش توست. نه پنهان نه سربسته گویم سخن خدا نیست این جانور اژدهاست. مرنج از من شیخ دانا که من خدا ناشناسم اگر این خداست.